با این روش دیپ گواکاملی رو به مدت چند روز سبز نگه دار. توی رسیپی اصلی گواکاملی کلاسیک از فلفل هالاپینو استفاده میشه که فصلش نبود، به جاش من از فلفل بیور استفاده کردم. تخماشو کاملا جدا میکنیم و نگینی خورد میکنیم و نصف یه پیاز سفیدو هم خورد میکنیم. گشنیزو هم خورد میکنیم، البته با ساق و برگش برای طعم بهتر. و روشون نمک میریزیم و با استفاده از چاقو خوردشون میکنیم و با پشت چاقو حسابی فشار میدیم تا کاملا له بشن و ترکیب بشن. آووکادویی که انتهای ساقه قهوه‌ایش بهش متصله رو بخرین، چون وقتی این قسمت نباشه ممکنه هوا واردش شده باشه و داخلش لکه‌های قهوه‌ای رنگ ببینه. آووکادو رو برش میزنیم و هسته‌اش رو ازش جدا میکنیم و با قاشق داخلش رو خالی میکنیم. و موادی که داشتیم رو بهش اضافه میکنیم و در آخر آب لیمو ترش سبز رو هم اضافه میکنیم. با چنگال یه مقدار آووکادو رو له میکنیم به اندازه که تیکه های آووکادو زیر دندون احساس بشه. اگر میخواین گواکاملی رو توی یخچال نگهداری کنین، اونو داخل یه ظرف بریزین، روش رو یه مقدار آب سرد بریزین، درش رو ببندین و بذارین داخل یخچال و موقع استفاده آبش رو خالی کنین و نوش جان کنین. ممنونم که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خوشحال میشم که نظراتتون رو توی کامنت با من در میون بذارین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنین و با زدن دکمه سابسکرایب از من حمایت کنین. دکمه زنگوله هم روشن کنین که هر موقع ویدیو جدید گذاشتم با خبر باشین.